وای سلام، سلام عزیزای دلم، خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ وای من نرفتم، وای هزار تا کار داشتم ظرف میشستم. مال دیشب یه صدمنی ظرف بوده. میخوام امشب در مورد وای اصلا نفهمم چی میگم. وای نفهمم با خدا. میگه دستم بکن دستکشوی یادم رفته بردارم. وای پناه بر خدا. بچه های گلم خوبین؟ سلامتی؟ الهی قربونتون برم. مامانگیسی میخواد یه داستانی براتون بگه، داستان خودم. دیشب وای خوابیده بودم، یه دفعه دیدم یه صدایی داره میاد، همینطور یه صدایی میاد مثل فرفره تو سرم. هی پر میخورد. یه دفعه بلند شدم، چراغ روشن کردم، همطور نگاه کردم دیدم یکی داره دور خودش میپلکه، همطور مثل مار. بهش گفتم آقا تو اینجا چی کار میکنی تو خونه ما؟ آقا تو کی هستی؟ تو چی بودی؟ چی کار میکنی اینجا؟ بهم گفت وای سوختم، وای درد میکنه، وای سوختم. گفتم پناه بر خدا، تو اینجا تو خونه ما چی کار میکنی؟ گفتم آقای حاجی بلند شو از خواب. وای چقدر میخوابی؟ همیشه خوابی. بلند شو ببین داز اومده تو خونمون. گفت تراب علی ننه صدا نده، تو پام یه چی رفته، دارم میسوزم. سوزن رفته تو پام. گفتم سوزن کجا بوده؟ وای مال اون نوابه، الهی قربونش برم، گلمه عزیزم. اینقدر خوشگله یه نگو ننه جون، همش کار دستی های قشنگ بلده. حتما مال او اومده چیاش پهن کرده. حال چطور شده مگه؟ ها؟ به من گفت وای دارم میسوزم، درد دارم. گفتم پاشو آقای حاجی زنگ بزن. گفت نزن سر علی زنگ، نزن به هیچ کی زنگ نزن. من اومده بودم دزدی، چه غلطی کردم، کاشکی نیومده بودم تو خونه شما. وای همینطور که داشتم جیغ و لوک میزدم یا آقای حاجی از او دور اومد. گفت تو شده، این دیگه چی بود؟ حاجی گفت تنبیه و بسته، یکم این شیشه و خاموش ببند اون وقت این چراغوش هم بکن، بیا اینجا. چشش هم نمیبینه. اومد هی نگاه که گفتم بسته، چقدر نگاه کنه، پسندیدیش؟ دزده. همطور که گفتم دزده یه افتاد، همطور قش کرد. هرچی گفتم وای بی حاجی شدم، وای حاجی دوزو و من ورداشتیم بردیمش دکتر، همطوری به هوشش آوردیم، همطور چیشش نگاهی دوزو کرد، دوزو نگاهی او کرد، یه هم روزگار من. او هم گفت ننه جون معذرت میخوام اومدم تو خونتون دزدی، ما هم بخشیدیمش. ننه من اصلا یادم رفته، غذام رو گازه، پاشم برم، کار به من ندارین، الهی فداتون بشم. شما حواستون به خودتون باشه. خدا حافظ.